بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد و آل محمد و عجل فرجهم و فرجنا بهم و اهل عدوهم و الان اعدوهم اجمعین. سرمایه محبت زهراست دین من، سرمایه محبت زهراست دین من. من دین خود به دو دنیا نمیدهم، گر مهر و ماه را به دو دستم دهد قضا، گر مهر و ماه را به دو دستم دهد قضا، یک ذره از محبت زهرا نمیدهم، یک ذره از محبت زهرا نمیدهم. با عرض سلام و عرض ادب خدمت شما بینندگان عزیز شبکه جهانی امام حسین علیه السلام، احوال شما، نماز و اعمال و عباداتتون قبول باشه انشالله. شما عزیزانی که نفساتون در غم اندوه مادر سلام الله علیها تسبیح حساب میشه، اجازه بدید این ایام رو سراسر حزن و اندوه هست خدمت آقای امام زمان عجل الله تعالی فرجه الشریف و شما بینندگان عزیز تسلیت عرض کنم. ما بعد امید رو که در خدمت شما هستیم پیرامون بحث معرفت فاطمی هست. خیلی هم الحمدلله استقبال شد، ما خودمون هم باورمون نمیشد چون بحثی مقدار سنگین هست. جناب استاد هم انقدر ازش خواهش کردیم که بحث رو خیلی به قول ماها نرم و با ملاطفت بخوان بحث رو انجام بدن، که معمولا خانواده ها بیننده برنامه هستن، اما باز هم استقبال شد و ما تشکر میکنیم از شما بینندگانی که مورد لطف قرار میدید. اجازه بدید من حاج آقا که معرفی نیاز نداره، نور چشم خودم استاد عزیزم رو معرفی کنم، حضرت حجت الاسلام و المسلمین حاج آقا شیخ حسن احمدی کاشانی. سلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله. بسم الله الرحمن الرحیم و صلی الله علی سیدنا محمد و اهل بیت طیبین طاهرین لا سیما بقیت الله فی الارضین. بنده هم خدمت شما و همه بینندگان عزیز عرض سلام و عرض تسلیت دارم و همچنین عرض تسلیت خودم رو به مناسبت این ایام حزن و غم و اندوه اهل بیت عصمت و طهارت به ساحت مقدسه صاحب امرمون ثمره زحمات همه انبیا، اولیا، اوصیا، آقا حجت ابن الحسن روحی و ارواح العالمین لتراب مقدم الفدا عرضه بدارم و جا نداره که بگم ما خودمون رو شریک غم‌های بلند اون آقای عالم امکان بدانیم، چون ما کجا و اون عزیز عالم امکان عزیز خدا کجا. یا ایها العزیز مسنا و اهلنا الضر و جئنا ببضاعة مزجاج فأوف لنا الكيل و تصدق علینا ان الله یجزی المتصدقین. ما فقط این آیه رو عنوان عرض ادب خدمت حضرت عرض میکنیم، میگیم آقا ما رو هم دست عنایتی بکش که قلب ما محزون باشه بر این مصیبت عظمایی که به قلب پیغمبر نشست، به ساحت مقدس الهی سرایت کرد. خدا خیرتون بده انشاءالله. ما بینندگان رو منتظر نگذاریم، زودتر سلام تقدیم کنیم به آقا. بسم الله. السلام عليك يا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء، السلام عليك وعلى الأرواح التي خلت بفنائك، عليكم منا جميعا سلام الله أبدا ما بغيت فبغي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد منا زيارتكم.
السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام الله و سلام و ملائکت المقربین و انبیاء المرسلین یا ابن امیر المؤمنین. السلام علیک یا ابا الفضل العباس یا ساقی تاشا کربلا، رفع الله ذکرك فی علیین، لعن الله من جهل حقک استخف بحرمتک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اللهم صل على فاطمه و ابيها و بعلها و بنيها عدد ما احاط به علمك. بینندگان عزیز، زیارت همتون قبول باشه ان شاء الله. این بحثی که جناب استاد مطرح کردن در شب‌های اخیر پیرامون بحث سوره کوثر بود، خیلی بحث زیبا و نوعی بود. از طرفی زیبا بود چون انسان لطائف قرآن رو باش آشنا میشد، میتونست بیشتر با خدا انس بگیره، از طریق قرآن کلام خدا رو صحبت کنه، با اهل بیت علیهم السلام صحبت کنه، ارتباط بگیره. از طرفی هم خیلی ما محزون میشدیم، یعنی جناب استاد خصوصا هنگامی که فرمودن فصل لربک ونحر، و در اون ونحر کل دنیا حرف بود و روزه بود، واقعا سنگین بود. ما بران شدیم که ازشون خواهش کنیم یه محبتی کنن پیرامون حضرت زهرا سلام الله علیها و قرآن کلن امشب رو به اختصاص بدن. شون هم قبول زحمت کردن، انشالله خداوند بهشون توفیق بده، توان بهشون بده، چون ماشالله ضبط زیاد دارن اینجا انجام میدن که ما ازشون بهره ببریم. فلذا انشالله که خداوند توفیق رو بده که این بحث به خوبی انجام بشه. خدمت آقای کاشانی هستیم، پیرامون معرفت فاطمی و ارتباطش با قرآن کریم. جناب استاد بسم الله. بسم الله الرحمن الرحیم. من ابتداعا قبل از ورود به اصل بحث، چون بحث واقعا سنگینه، شاید حرفی است که کمتر کسی شاید نزدن یا زده نشده و قابل توجه هم هست، و در این بحث محور کلام ما حقیقت قرآن و رابطهش با اهل بیت و حضرت زهرا سلام الله علیها مطرحه. چون این چنینه و قرآن مال جهان اسلامه، نه جهان اسلام بلکه من میخوام دنیای اهل کتاب رو متوجه این نکته بلند و این اعتقاد بلند مسلمانان کنم تا این حقیقت واقعاً روشن بشه و ما ببینیم که بر چه خانی نشستیم. یعنی سخن خیلی بلنده، یعنی ما میخوایم سخن از یک حقیقتی کنیم که کلام خداست. خدای عزوجل ذاتش که تجلی نمیکنه، یعنی هیچ گونه لقاء و وصال و زیارت کنه ذاتی نداره، کسی رو دسترسی به کنه ذاتش نیست. ابدا کسی نمیتواند ادعا کنه که من با ذات خدا ارتباط دارم، ارتباط کنهی دارم. این حرفایی که امروزه در بحث وحدت وجود زده میشه. پس باید خدا رو هم بشناسه، خود خدا رو باید بشناسه و باید بداند که وسائطی که بین مخلوق و خدای عزوجل اونا کیان، به دنبال واسطه باشه. و ابتغوا الیه الوسیله،
چون دست به ذات پروردگار نمیرسه، عقل هیچ صاحب عقلی هم ادراک کنه ذات رو نمیتواند بکنه. این کلام خاتم انبیا و قرآن و بیانات معصومین ماست، راه کسی نداره. اما خدای عز و جل این واسطه رو قرار داده، خودش هیچ گونه معاشرت با خلق نداره، اما میخواد خودش رو ظاهر کنه، خودش رو در کلامش ظاهر کرده. تجلا فی خلقهی به خلقه، خدا خودش رو ظاهر کرده، به خلق خودش ظاهر کرده. خدا آقا امیرالمومنین علیه السلام تو نهج البلاغه میفرماد خدای عزوجل خودش رو ظاهر کرده، متجلی کرده است در کلامش. کلام خدا هم غیر خداست، فعل خداست. فعل خدا هم خلق خداست و غیر خداست. با توجه به این نکته ما باید دنبال این باشیم، خب اول فعل خدا چیست؟ قطعا ما میدانیم که قانون حق، بفرمایید نور، کمال، برتر از انسان است. کسی که به قانون میخواد عمل بکنه، قداست قانون بالاتر از خود این شخصه، چون چه بسا این شخص خطا میکنه، چه بسا این شخص در بیراه نمیره خلاف اون قانون حق واضح روشن. اگر این قانون قانون وحی باشه، قانونی باشه که از جانب خود خدا آمده باشه، این قانون در بلندای عرض میکنم حق و روشنی و واضحی است که هیچگاه احدی با اون مقایسه نمیشه الا اون کسایی که خودشون با قانون برابری کنن. الا اگر قرآن معصومه، اون کسانی هم که معصوم از خطا هستن خودشون با قانون برابری میکنن. این برهان عقلی داره. علی مع القرآن و القرآن مع علی. پیغمبر فرمود، شیعه و سنی هم نقل کردن، پیغمبر فرمود علی مع الحق و الحق مع علی، یدور و حیث و مادار. هر کجا علی بره حق میره و هر کجا حق برود امیر مؤمنان علی علیه السلام میره. محور حق شده است دو چیز الان، یک حقیقت قرآن، دو حقایق کسانی که اونا معصوم از خطان. حالا اینو با این تقریبی که میخوام عرض بکنم خدمت همه بینندگان عرض کردم، همه مسلمان ها و همه اهل کتاب به این مطالب دقت کنن. اول چیزی را که خدای عزوجل بدون هیچ گونه سابقه ازلی، بدون هیچ گونه علیت و معلولیت، بدون اینکه خدا محتاج باشه، مستر باشه، از کتم عدم آفرید به فرمایش آقا علی ابن موسی رضا و نور فی هذا الموضع اول فعل اول حقیقتی که خدا آفرید که ابداً اونم کنهش روشن نیست برای افکار و عقول ما، به توصیف در نمیاد مگر این که همون کسانی که خودشون بیان وحی میکنن برای ما بیان بکنن، اول مخلوق و نور فی ها و الموز اول و فعل الله. به جابرم پیغمبر فرمود اول ما خلق الله نور و نبیه که یا جابر. پس اول ما خلق یک حقیقتی است به نام نور. امام رضا به عمران صابی دنباله این کلام فرمود ادامش و المفعول و به ذالک الفعل یل حروف و نورانی، اونی رو که این نور سبب شد هویدا بشه اون حروف نورانیه. حالا اینجا حروف تلفیزی، تکوینی، نورانی رو من عرض خواهم کرد، اشاره بهش میکنم.
من فقط اینجا الان تو این کلام میمانم تا اینو یک مقدار باز کنم. اول ما خلق الله یک حقیقتی است به نام نور اول، بدون این سابقه اولی و ازلی اینو خدا آفرید. اول ما خلق این شد، کنهش چی بود ما دست ریاضی به اون نداریم. اما سخن در اینه، اگر تو کلمات تلفیظی بیای میگیم همه جملات برمیگرده به کلمه، به کلمات، بعد به کلمه، کلمه برمیگرده به حرف، حرف برمیگردد به الف، الف برمیگرده به اون خط، نه خط الف کوفی که منحنیه حضرت فرمود و ما اسیتم انتر و فی فرد نا الا الفن غیر و معتوف، الف ممتد نیست، الف کوفی است. خط ممتد منتهی می شود به نقطه، نقطه برمیگرده به یک حقیقت، همونه که امیرالمومنین فرمود انا نقطه تو تحت البا، در مقام تلفیظ، در مقام لفظ. اون حقیقت نقطه برمیگرده در مقام نور به همون حروف نورانیه، با همین سیری که عرض کردیم. اون کلمات نورانیه اولیه عالم امکان برگشت به کلمه، به حرف، به الف، به خط ممتد، به نقطه رسید، شد همون حقیقت نور اولی که خدای عزوجل اونو بدون هیچ گونه سابقه ازلی آفرید. شد این حالا چجور؟ من به عنوان یه مثال کوچیک برای اینی که خدمت همه عزیزان عرض بکنم که امام رضا فرمود مشیت اراده ایجاد یک چیزه، خواست خدا و اراده خدا با اینی که بیرون اومده یه حقیقت، اینه کوزه ای رو شما میزنید با مشت میشکنید، با شکستن، با زدن کوزه شکست، با عمل شما اون فعل خدا، اون فعل شما تعین یافت، با فعل خدا که خدا اراده کرد اون نور بیافرینه، حروف نورانیه پیدا شد. اراده، مشیت، اراده، ایجاد، همین حقیقته. یعنی اول ما خلق الله شد چی؟ شد قرآن. حقیقت اول ما خلق الله شد حقیقت قرآن در حروف نورانی. قرآن هم میفهمد و نور الذی انزلنا، همون حقیقت نور اول فرود اومد، باید حجاب بگیره، حجاب بگیره، حجاب بگیره تا خلق طاقتش رو داشته باشه بیا تو امول کتاب، بیا تو کتاب مبین، بیا تو لوح محفوظ، هی تنزل پیدا کنه، حجابهای نورانی بگیره تا بیاد به اون جایی که به پیشانی اسرافیل و برسه به دست جبرئیل، منت سر جبرئیل باشه، جبرئیل هم به عنوان تشریفات قرآن رو بیاره خدمت خاتم انبیا و بعدم به پیغمبر بگه یا رسول الله به نص قرآن لا تعجل بالقرآن من قبل ان یقضى اليك وحیه، خطاب به پیغمبر میکنه، پیغمبر قبل از اینکه جبرئیل آیه رو برات بخونه تو عجله نکن، زود تمومش کنی بخونی، بذاری جنبه تشریفات حفظ بشه. این ظاهر حقیقت اولیه حقیقت قرآن. حالا خب من تا حالا رو یه نتیجه بگیرم بر بینندگان، ماشاءالله واقعا بحث سنگینه. بینندگان عزیز، خدایی بوده بدون علت و معلول، معلول بدون اضطرار، بدون این گونه به اصطلاح مطلب خاصی که بگیم خدا رو خدا نکرده، بعضی افراد میگن اگر علتی باشه حتما باید معلول باشه، خدا رو انگار مجبور میکنن، نه، بدون هیچ چیزی خدا نور عظمت خودش رو خلق میکنه، از این نور عظمت نور مبارک 14 معصومی خلق میشه. حالا ما یه جمله رو خواهیم ساده بگیم اینه، مثلا ما میگیم که توی این مثلا باغ گل قرمز هست، درخت هست، گل سوسن هست، هر کس یه دفعه یه ناحیه رو میبینه، همه هم درست میگن. یعنی اون اول ما خلق الله که نور باشه، این ما خلق الله که قرآن باشه، نور پیغمبر باشه، استاد اشاره میکنن همه اینا یک نورن، یک حقیقت هستن، منتها بنابر تشریفاتی اینا دارن برای به اصطلاح مشیت خداوند
گسترش پیدا میکنند. حالا جناب استاد حتما اشاره خواهند کرد که این گسترش معنای امتحان از چی هست؟ از اون غرض اصلی خلقت هست. ما تا اینجا بحث رفتیم جلو، حالا فقط یه سوال بکنم. ما بین فرمایشون فرمودید ما اونو داشتیم که نقطه تحت بای بسم الله الرحمن الرحیم امیرالمومنین هست. حضرت عالی اشاره کرد به الف، اونو توضیح بفرمایید. بله، در بحث این الف، الف تلفیزی، الف تکوینی، چون آها یعنی الف ظاهرین ما نبینیم، ما الف تلفیزی رو یه وقت میگیم، کلام حجت خدا در مقام بیان این الف تلفیزیه که اینجا یه صبح از شب تا صبح برای ابن عباس در بحث کلمه نقطه زیر بای بسم الله گفت و فرمود تا قیامتم طول بکشه بیان میکنم، عرض میکنم تحملش دیگه نداشت. اینه یا مراد همون نقطه اول عالم امکان، اون نور اول که امیرالمؤمنین از زهرا خودشون حقیقت اون نور اولن، اصلشون هستن، که وقتی ملائکه دیدن انوار مقدس رو رأت لها اصلا تو روایت میفرمایند. یه سوال خیلی به قول ما بزرگم بپرسم، البته ما تشکر از بینندگان میکنیم، بعضی سوالات خیلی فازش بالاست، حالا بپرسم متوجه عرضم بشید، آیا خود امیرالمؤمنین به ولایت خودش هم امتحان شد؟ قطعا خودش هم به ولایت خودش، ما حالا میخوایم عرض کنیم اون نور اول حقیقت ولایته، اون همون غرض اقصاست که دیشب هم آره عرض کردم، اینو توضیح میفرمایید. وقت بعد این در مراحل آفرینش، چون اون نور عظمت خداست، خدا اونو مظهر جمال و جلال و کبریایی و صفت فعلش قرار داده. الله. خدا خودش رو داره تو اون نشون میده، آیه عظمای الهیه، اون اسم اعظم اعظم خدا آیت العظما. و وقت اگر فهمود من اون آیه عظما هستم، اشاره به همون حقیقت اوله. ما چرا اینقدر پایین رو نگاه میکنیم؟ چقدر دید، چرا دید رو بالا نمیریم نمیبریم؟ چرا این ظهور اون کلمه اولیای حضرت حق که خدای عزوجل منت سر ما گذاشته، منت سر همه خلق گذاشته، او را آفریده، و این خاندان رو یه خورده با دید بلند بنگریم تا معرفتمون احسن. تا ظهور امام زمان بر ما معنا بشه. ظهور یعنی چی؟ اصلا جمله که شما فرمودید از لسان امیرالمؤمنین هست. حضرت فرمود ما اینقدر بنابر صلاح خدا نازل شدیم، ما اومدیم پایین، که گاهی اوقات میگن علی باشه یا معاویه باشه، من رو به کجا آوردن؟ میگه بدونید من کجا هستم؟ استجیر، این دل ما رو آتش زدی با این کلام. ما در مقام بیان چه حقایق بلند، وقت با این کلمات جگر آدم آتش میگیره. خب برگردیم به بحث. فرمودید که ما تا نور رو فرمودید کلمات نوری قرآن داره خلق میشه و خدا میخواد انجام بده، به اراده و مشیت رسیدیم. بله. سخن ما در اینجا چون در مقام بیان فضائل بلند امیر مؤمنان و فاطمه زهرا و اون حقایق بلنده، با توجه بینندگان عزیز، با توجه به مطالب شبه گذشته که دوباره ما به اون ور چرخ نمیزنیم، حالا میخوام یه چیزی رو بگیم. بعد از آن که گفتیم خدای عزوجل عزیز زهرا رو از اون نور عظمتش آفرید، پیغمبر فرمود دخترم ابنتی فاطمه آفریده شده از نور عظمت خدا، از نور من آفریده شده، این گونه روایات زیاده. حالا در مقام بیان میگیم آیا این حقیقت نازلهی که آفریده شده، که خودش همون حقیقته که ما عرض کردیم از حیث واقع همه یک حقیقت هستن، اول ما پیغمبر، وسط ما پیغمبر، آخر ما، کل ما، هممون همون حقیقت نور اول هستیم. در روایات خیلی زیاده، یعنی 40 حدیث نورانیت این معنایی رو که بنده دارم عرض میکنم بیان کرد از لسان امام صادق، امام باقر، ائمه ما. عرض کردم پره، مثل این مثالی که گفتم تو این باغ این گل هست، اون گل هست، این مثلا میوه هست، داریم ما هر بار یک ناحیه رو میگیم، اما کلا یک باغ، یک نور واحده، ما پیرامون نور داریم صحبت میکنیم. حالا میخوایم بگیم این با این بزرگوارها برترن یا حقیقت قرآن؟ ما میخوایم بگیم یک نورن. اینجا یه لطائفی در این کلام هست، توجه به این بینندگان عزیز خیلی جالبه، یعنی سبب میشه باز معرفتمون بالا بیاد. من پاسخش رو از استاد خودم یاد گرفتم، میتونم بگم، منتها نمیخوام بگم بینندگان با بحث همراهی کنن، منتها مجبورم در قالب اجرا سوال رو جوری مطرح کنم که شما بیننده عزیز کنجکاو بشید به شنیدن پاسخ.
من میخوام با این نه شبهه که نمیشه بگیم، سوال مطرح کنم. ما یه جهت میخوایم بگیم اینا همه یک نوره، یه جهت میخوایم بگیم این قرآن داره بر پیامبر میاد که به پیامبر میگه لتبین للناس، حالا تبیین کن. پس باید این پیغمبر به این قرآن اشرافیت داشته باشه. پس به طور معمول میتونیم بگیم اهل بیت از قرآن شاید بالاتر بخوایم بگیم. تو پاسخ شما رو میشنویم. ما فعلا در قالب سوال داریم مطرح میکنیم که بینندگان کنجکاویشون حفظ بشه. اون وقت مگه ما نمیگیم اینا یک نور هستن؟ شما زمینه رو مساعد کردید تا من پاسخ رو بدم و یک فتح باب معرفتی بشه. با اونینه اگر بنا شد از حیث حقیقتی که ما گفتیم در مرتبه تعین تنزل نزول که پیدا کرد شد پیغمبر علی فاطمه حسن و حسین، ولی از حیث حقیقت سلام الله علیه مجمعین از حیث حقیقت همون نور اوله و قرآن هم اول مخلوق است و همون عرض میکنم خدا با او خودش رو ظاهر کرده. پس از حیث حقیقت هر دو یکی هم. از حیث حقیقت این حقایق نورانی از نور عظمت خدا هستن. خود قرآن هم همون نور اوله، از حیث حقیقت یکی. حالا حدیث ثقلین رو بخوانم. احسن. اونایی که دنبال معنای حدیث ثقلینن، خب حدیث ثقلین درست بر دنیای ماست. پیغمبر دست ما رو گذاشت تو ثقلین، خب این دوتا رو بگیرید نجات پیدا میکنید، تا قیامت هم از هم جدا نمیشن. یعنی اگه این معصومه او معصومه، اگه این نوره اونم نوره، اگه این صدقه اینم صدقه، اگه این بلاغه اونم بلاغه. حالا وصفشو خواهم گفت. دونه دونه ویژگی هایی که تو خود قرآن برای مراتب بلند خود قرآن مطرح شده، توی خود قرآن برای ائمه معصومین خود قرآن بیان شده. آخا. اگه قرآن میگه ذکره، از اون برام فهمم فسألو اهل الذکر. اگه قرآن میفرماید صدقه، از اون برام فهمم کونو ما صادقین. اگه از اون ور هر چی میگه، حالا من به اینجاش بعدن میپردازم چون حرف خیلی زیاد در این زمینه هست تا برسیم به حضرت زهرا. یه دنیا اینا الان حرف بود واقعا. خدا میدونه، خدا خیرتون بده. آقا ما خود کربلا قطعی از قطعات بهشته. ذکر اهل بیت که میشه کلام بهشتی. میخوام حقانیت اهل بیت رو بگیم. اگر توجه بشه به این حقانیت، بعد یه چکیده آخر بر حضرت زهرا و شواهد واضح اونو بر حضرت زهرا سلام الله علیها خواهیم گفت که حضرت زهرا همون حقیقت قرآنه. وقتی حقیقت قرآن رو پشت در میگذارید، لا اله الا الله، به حسب حقیقت همون حقیقتن، به حسب ظاهر قرآن نازل همینی هم که آمده اینجا امام صادق، ولو این که میفهمد خیلی براشون سخت بود، سوال میکردن آقا اینا رو از کجا میفهمد؟ از هم فهمد هرچی من میگم از قرآن میگم. از حیث ظاهرم حقیقت امام صادق همون حقیقت قرآن نازله، همینه. انال قرآن الذی یه حجر امیرالمومنین تو جنگ صفین وقتی قرآن رو بالای نیزه کردن گفت بزنید قرآن ناطق منم، قرآن صامته، من مفسرشم، من معولشم، من مبینشم، همه یه قرآن منم. اما از جنبه دیگه، حالا اگر شما دیدت نسبت به حقیقت قرآنی باشه که و نور الذی انزلنا، و با توجه بگی ائمه معصومین سلام الله علیهم از اون قرآن دارن بهره میبرن، اینجا قرآن به حسب واقع داره اونو نگاه میکنه، اون کلام خداست. این امام نازل با اون دید بی‌معرفتی عامی خودت که نگاه کردی، دیدی امام حجت خدا، مثل اینه که امام صادق میفهمود که میومدن میگفتن که آقا کنیز شما کجاست؟ و من چه بدونم؟ ما یعلم الغیب الا الله، خدا غیبو میدونه. اومدین من غیب میخوان؟ بابا آقا یبن رسول الله، شما خودتون اصل غیبید، همه خفایای امور رو میدونید. اگه نباشید حجت خدا نیستید، اگه حضرت زهرا نباشه مفروضت و طاعه نیست، اگه پیغمبر ندونه من السلام علیک و رحمت الله به پیغمبر گفتنم بی‌معناست. بی‌معناست که قرآن خطاب میکنه اذا جاءک الذین یؤمنون بآیاتنا فقل سلام علیکم کتب ربکم علی نفسه الرحمه.
بی‌معنا میشه. اگه میخواد معنادار بشه باید یقین کنم که پیغمبر الان گوش شنوای خدایی است، یقین کنم امیرالمومنینم که نفس رسوله گوش شنوای خدایی است، یقین کنم حضرت زهرا میشنوه، یقین کنم امام صادق علیه السلام میشنوه، میدونه، قلبش در موضع رسالت قرار گرفته. اینه ما این اعتقادیم دیگه، ما بچه شیعه ها اینو میدونیم قطعا. ما اون چه که از کتاب و سنت و زیاد جامعه و زیاد عاشورا و این ور اون ور یاد گرفتیم، علما ما بزرگان شیعه تا حالا این درسای اینجوری به ما دادن و ما به این یقین داریم. حالا در مقام و مقایسه اگه امام صادق فرمود یعنی شما که داری با اون دید بی معرفتی به من نگاه میکنی و منو مثل خودت میبینی، چون منو مثل خود منم مجبورم اینجوری بگم دیگه، میگم شما علم غیب هم میخوای؟ امام اگه به حسب ظاهر با اون حقیقت قرآن دیدی، بله امام صادق میاد استشهاد با آیه قرآن میکنه برای حقانیت خودش، اما اگر یه خورده دید معرفت رو بردی بالا و دیدی که این آقا همو حقیقت قرآنه، تردید در عظمتش نمی کنی. بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیه هدن للمتقین. ظاهر ام کتاب تو دست منه، بعد بگیم هذا الکتاب، این کتاب، بگیم ذالک الکتاب. پس چرا آیات شیطانی می نویسه اگر یه آدم اینجوریه؟ این کتاب هدایت برای متقینه، چرا اون می نویسه؟ بلکه هدایت رو از کانون اونهایی که صاحبان هدایت قرآن نگرفتن. و اما به عکس، اگر این قرآن نازلی که اینجا دم دستته شما نگاش کنی و ائمه معصومین رو نظر به اون حقایق نورانیه ولایه، اون مظهر خدا بودن، اون مسئله اعلا بودن، اون مشکات نبوی بودن، اون روح قدسی الهی بودن نگاه بکنی، خب معلومه اونا برترن، اونا اشرفن، اونا اولان، اونا اولن. گذشته از اینکه این قرآن صامت کجا، اون کسی که مبین این قرآن صامت او باید برتر باشه. همیشه معلم به کتاب فضیلت داره، چون معلم میخواد اینو باز بکنه، خصوصا کسایی که خودشون از حیث اسمت کنار قرآنه. نص حدیث ثقلین که پیغمبر خدا به بیان عامه و خاصه روایت متفقون علیه بین شیعه و سنی نقل کردن، روایت معروف، انی تارکن فیکم الثقلین یا ثقلین کتاب الله و عترتی اهل بیتی مهما تمسکتم به ما لن تزلوا ابدا. من بین شما دو چیز گرانبها قرار دادم، اونم اهل بیتم، فاطمه من، ماشاءالله، کتاب خدا، فاطمه من. وقت اینا که میگن قرآن ما رو بسته، ما چی میگن قرآن ما رو بسته؟ اونی که میگه حسبنا کتاب الله، اون خودشون گفتن. عسقلانی در شرح بخاری در همین ذیل همین حسبنا کتاب الله میگوید اون کسی که اینو گفت ذره ای از ایمان بهره نبرده. اصلا خیلی جالبه. من یه نکته بگم که شما یه استراحتی داشته باشید، چون میخوام میان برنامه رو نگیرم با اجازه دوستان، بحثون قشنگ، بحث ادامه بدیم. به جای میان برنامه اینو عرض میکنم، من یه مأموریتی داشتم جناب استاد مدینه، بعد بینندگان خیلی جالب بود، شکر خدا مشرف بودیم خدمت رسول خدا صلی الله علیه و آله. بعد چند تا از این وهابیا اومده بودن به اصطلاح منو ارشاد کنن و هدایت کنن به من. جناب استاد جالب اینجا بود که میگفتش که این قرآن رو بگیر، هر چی میخوای توش هست، ازش استفاده کن. گفتم خیلی خوب، به من بده، من توی غار میخوام برم زندگی کنم، روش توش اقیم صلاح نماز بخونم. گفت نه نه نه، بعد صبر کنی برات توضیح بدم. اقیم صلاح نماز رو با دو رکعت بخون، زورا این تعداد بخون. گفتم مگه نمیگی قرآن منو بسته؟ خب برم توی غار زندگی میکنم، همین بستمه. گفت نه، بعد یه توضیحاتی برات بدم. بگو کی تعبیر میکنه از مراد خدا؟ گفتم این توضیح چرا تو میدی؟ بس کسی بگه که این کتاب براش نازل شده، لتو بگن للناس، یعنی خودشون هم میدونن که ما محتاج در خون اهل بیتیم. معروفه میگن ابن باز تا مرد کور مرد، برای اون حکیم یه وقت رفته بود. ببخشید من یه بشارت بینندگان بدم، شکر خدا خودش هدایت شد، گاهی اوقات تماس میگیره و اعلام میکنه که الحمدلله من شیعه شدم، منتها الان اینجا نمیدونم ابراز علنی کنم. ما اینقدر خدا رو شاکریم و اینو گفتم که دل شما هم شاد بشه. حتی ما قابل نیستیم، خدا لطف کرد ما چیزی بگیم و اونم آماده زمینه قلبی داشت که به اصطلاح برگرده. و ما خیلی از گروه عامه که بیننده برنامه هستن مجدد اونا خوش آمد میگیم، خوشحال هستیم که شما بیننده برنامه هستید، دنبال راه حق و حقیقت هستید. جناب استاد منصفانه کلام رو همه رو دارن از آیات قرآن پیامبر اکرم ذکر میکنن، هر انسان آزاد اندیش قطعا میپذیره. ببینید که این شبکه اصلا بحث جار و جنجال و داد و بیداد و اینا نداره،
انسان سلیس، روان، منطقی مینشینه، صحبت میکنه. هر آزاد اندیشی یک گل معطر خوشبو رو دوست داره، مگر فطرتش خدای نکرده اشتباهی باشه. اگر منصف باشه قطعا میپذیره. جناب استاد بحثتون من خواستم یه استراتی کنید به جای میان برنامه اینا رو عرض کردن. ما وارد همون بحث قرآن و اهل بیت بشیم. در ثقلین بودیم. باز من اون نکته‌ای که می‌خواستم عرض بکنم این بود، وقتی اون بزرگ وهابیا کور بود، مرحوم آقای حکیم رفته بود اونجا دیدنش، چه به جاستون رو تعریف کنید. آره، برگشت گفته چرا شما شیعه انقدر باطن قرآن و بیانات قرآن، حرف معاویه علیه الهاویه رو زد که به ابن عباس گفت چقدر باطن قرآن رو میگی، تعویلات قرآن رو میگی. گفت خیلی خوب، ما ظاهر قرآن براتون میخونیم. من کان فی هذه اعمی فهو فی الآخرة اعمی، هر کی تو دنیا کوره تو قیامت هم کور مشهور میشه. خیلی تعجب کرد، گفت یعنی چی؟ یعنی من قیامت هم کور مشهور میشم؟ همینو امام عسکری علیه السلام به اون شخص گفتش که وقتی مناقضات قرآن و تناقضات قرآن رو جمع کرده بود آورد خدمت امام عسکری، اشکال گنده بگیره که ای بابا قرآن تناقض‌گویی درش داره، مثل اونو که میخواست یه چیزی بنویسه. حسد گفت استاد دینو به تو داده آوردی، عیبی نداره، اما برو بهش بگو یه چیزی رو. گفت برو بهش بگو ببینم اگر صاحب این کلام بیاد بگه من از این کلامی که تو اراده کردی چیزی دیگه رو من اراده کردم، تو چی جوابشو میدی؟ خود فکر کرد، گفت تو برو همینو بگو بهش. میگفت رب اون شخص گفتش که قسیس بود، رهبان بود، بزرگ بود، عالم یهود و نصرانی بود، چه میدونم. وقتی براش گفت، گفتی کلام کلام تو نیست، کلام کیه؟ گفت چیکار؟ گفت نه کلام خودت نیست. آقا با شاگرد دوتایی اومدن خدمات امام عسکری علیه السلام، فوری مسلمون شدن. کلام حقی گفتی. امام چگونه این دکتر واقعی میتونه کجاها دست بذاره چی بگه؟ بله، حالا خلاصه مراد خدا رو کی تعبیر میکنه بگه واقع همچیه؟ اون کسی که قرین خود قرآنه. احسن اینی تارو کنفیک و مستقلن کتاب الله اطرتی اهل بیتی. خب اینا هم جدا نشن، هم جدا نمیشن. پیغمبر فرمود اونم که هاتن مثل این دوتا انگوش که کوچیک و بزرگ نداره تا قیامت. همین سوال همین بود، تا کجا؟ تا قیامت حوض کوثر. همین دو اجازه بدید من یه سوال مطرح کنم. بینندگان عزیز، گروه عامه ما قرآن رو پیامبر اکرم فرمودن و اهل بیت از هم جدا نمیشن تا قیام قیامت. سوال، قرآن که الان موجوده، ما قرآن رو داریم میبینیم، قرار هست اهل بیت هم کنارشون باشن تا قیامت جدا نشن، اهل بیت الان کجا؟ شماهایی که به بعضی از فرق هستین، سوال این هست، بحث علمی هست. پیامبر خدا فرمودن قرآن و اهل بیت تا قیامت هم جدا نمیشن، تا در حوض کوثر برن وارد شن. قرآن الان موجوده، اهل بیت کجا؟ اینه که داره شیعه صحبت میکنه، داره لفظ پیامبر، روایت پیامبر رو ذکر میکنه. معروف باز حدیث دیگه ای که خود اون عامه نقل کردن، خواستم زیاد نقل کردن که امت 73 فرقه میشه، 72 فرقش در جهنم. من میخوام بپرسم از زهرا جزء فرقه ناجیه هست یا نیست؟ پاره تن پیغمبر هست یا نیست؟ اولین بزرگواری که وارد بهش میشه، اول کسی که به فرمایش شما، ما، همه اسلام، همه داره میگه، اول کسی که وارد بهش میشه فرقه ناجیه هست؟ دشمن حضرت زهرا چی؟ قاتل حضرت زهرا چی؟ چرا حضرت زهرا شبانه باید دفن بشه؟ آخه مریضه نبود، کسی نگفته ایشون مریضه بود. چرا باید محسن شهید بشه؟ این ابن قتیبه دینوری، این هم الامامه و سیاسه. خب قرآن، این حقیقت قرآن رو بین در و دیوار بگذاریم. چرا؟ سوال ما اینه، نیتار کن فیکم و ثقلن کتاب الله و اطرتی اهل بیتی، صحیح بخاری، صحیح مسلم، این کتاب و کتاب همه نقل کردن. اطرتی اهل بیتی کیه غیر اونه که سوره آیه مباهله میفرماد قل تعالی و ندو ابناءنا و ابناءکم و نساءنا و نساءکم، نگفت ازواجنا و ازواجکم که شما بگید اون زن پیغمبر اون زن پیغمبره. دست فاطمه امام حسن امام حسین رو گرفت، فاطمه زهرا پشت سر پیغمبر اومدن برای مباهله. پیغمبر خواست نشون بده،
خودش میومد در خانه حضرت زهرا 6 ماه السلام علیکم یا اهل بیت نبوه و رحمت الله و برکاته انما یرید الله لیصفنکم رئیس اهل بیت. کدوم اهل بیت؟ برای پیغمبر نشون میده چطور میشه. حالا بحث ما منحرف شد، من اصلا خواستم قرآن رو بگم با حضرت زهرا، نمیدونم استفاده میکنه. آمدیم اینجا یه حرفایی که همه میگن، همه بلدن، همه گفته میشه، ما میخوام انشاءالله یه چیزی بگیم به معارف فاطمی از حیث مرتبه بلند حضرت زهرا اشاره کنیم که انشاءالله. خب شما ما رو میاری پایین، میاری پایین، میخوای این چیزا بشه، اشاره بشه، ما کوچیک شما هستیم، دستموس شما هستیم، تنبیه حقیره برای اینه که آقا این حرفای بلند به درد نمیخوره. چرا نگیم این مرتبه بالایی خیلی زیباست، منتها من گهگداری به قول معروف دوست داریم از اون سیب بهشتی یه مقدار بیایم ما تناول بکنیم دوباره این مطلب دیگه. خب خیلی مراتبی که بالا باشه و حق این مطالب خدای نکرده نکنه ضایع بشه. حالا اجازه بدید این دوباره. حقیقت نور اول ولایت غرض اقصاشه. ما میخوام بگیم این ولایت غرض به چه دلیل ما میگیم؟ خود روایات، اولا خود قرآن فرمود انه لقرآن کریم. این قرآن کریم کجاست؟ فی کتاب مکنون. اون کتاب مکنون کجاست؟ این قرآن که تنزل یافت، این قرآن که اومد تو دست من شما شد بین دفتین، اما همین قرآن انه لقرآن کریم فی کتاب مکنون محفوظ. اون کتاب مکنون کی صاحبشه؟ انه فی ام الکتاب لدینا لعلی حکیم. اللهم صل. اون ام الکتاب حقیقی عالم امکان که خود امیرالمؤمنین فرمود الهمنی الله علم ما فی وجود نازنین حضرت زهرا و امیرالمومنین. چرا حضرت زهرا؟ چون حضرت زهرا رکن امیرالمومنین. چون مرج البحرین یلتقیان بینهما برزخ لا یبغیان لا یبغی علی علی فاطمه. یعنی اگر خدای عزوجل فاطمه زهرا رو امیرالمومنین نیافریده بود کفی بر حضرت زهرا تو عالم امکان نبود. ماشاءالله رکن امیرالمؤمنین حضرت زهرا. امیرالمؤمنین کسیه که برای یک کلمه بیان حضرت زهرا اون حقیقت انا من ذالک نور اعلم ما کان و ما یکون و ما لم یکون که همون حقیقت نور اوله قهقرا به عقب عقب از خانه آمد بیرون، حیران اون عظمت و بزرگی حقیقت فاطمه زهرا سلام الله علیها شده. این حقیقت قرآن رو تو قرآن داره بهش اشاره میکنه. حالا همین حقیقت کل شیء احسیناه فی امام مبین. اون امام مبینی که همه قرآن آمده در وجود اون نازل پیدا شده و او شده خودش تجسم قرآن، حقیقت قرآن، علیان مع القرآن و القرآن مع علی، دورش رو دو تا کلمه علی گرفته. حالا همینه جاش حضرت زهرا بذاریم با روایات دیگه و روایاتی که حالا من بعضی از اونها رو بهش اشاره میکنم. ببینید امام صادق فرمود ان الله تعالی جعل ولایتنا قطب القرآن و قطب جمیع الکتب علیها یستدیر و محکم القرآن. مگر اون حاکم اسکانی دیشب آیش خواندیم نگفت ذیل آیه بله هنالک الولایة لله الحق و مود ای ولایة امیر المؤمنین. این ولایت شده محور قرآن. کدوم محور؟ همون محوری که بهیت صدیقة الکبرا و علا معرفتها دارت القرون الاولا. محور کمال قرون اولا شده حضرت زهرا سلام الله علیه. همین بانو شده محور قرآن، ولایت شده محور قرآن. چرا؟ برای اون جملات بلندی که یه روایتش اینه. نه اونجا امام حسن مجتبی فرمود هر کسی فضل امیرالمؤمنین انکار کنه تکذیب تورات و انجیل و زبور و همه کتاب‌های صحف ابراهیم و کتاب‌ها کرده که ما نزل شیء منها الا و اهم ما فیها
سه چیز: اقرار به توحید، اقرار به نبوت، اقرار به ولایت امیرالمومنین حضرت زهرا. آقا چه مرتبه و منزلتیه که همه کتاب‌های آسمانی اومدن تو اونا محور و غرض آفرینش که ولایت امیرالمومنین و حضرت زهرا سونو بیشتر میشه. همه باید اینو اقرار کنن، همه باید اینو بپذیرن. حاکم اسکانی نه، تمام مفسرین قریبه به اکثرشون اول تفسیرشون شروع میکنن میگن یک سوم قرآن، یک چهارم قرآن، خیلی ها قدم بالاتر میذارن میگن جل قرآن، همه خوبی های قرآن، که حالا اگه من یه اشاره تلگرافی به همش بکنم میتونم یه اشاره کنم که آقا معظم قرآن فقط خوبیاش در شأن حضرت زهراست. اللهم صل علی محمد و آل محمد. روایت داریم هر جا خوبی دیدید در قرآن بر ما اهل بیت، و هر جا ظلم دیدید بر ما دشمنان اهل بیت. عرض بکنم او کلیاتش رو اگه عرض بکنم، کلیات من از این قرآن باید بیرون بیارم که الان به بعضی هاش اشاره کردم. با توجه به اون نکته ای که اوائل عرائزم عرض کردم، گفتم هر چه قرآن برای خودش بیان فرموده همون واژه رو برای اهل بیت اسمت و طهارت تو خود قرآن به کار برده. بله. و حالا یه عده کوردل نتونن بپذیرن، بیان یه حرفای واهی بزنن. خب اگر قرآن، اگر این قرآن یک حقایقی رو بیان کرده، اولین حق خود ائمه معصومین، پس چرا اسمشون تو قرآن نیست؟ شو چه شبهه‌ای داریم میکنیم؟ قرآن یک حقیقتیه که در اون مجموعه خوبی ها و کمالات و طیبات و نور و حق و یقین و عرض میکنم پاکیزگی ها درش بیان شده، که اگر ما با نظر دقیق نگاه کنیم بهش میبینیم همون حقایق پاکیزه در باطن قرآن، در تأویل قرآن، در تعبیراتی که ائمه معصومین بیان کردن، در تفاسیر شیعه هست، در تفاسیر اهل سنت هست، در همین کتاب شواهد و تنزیل هست، در فرائد و سمتین جوینی و همینی هست، در ینابیع المودة قندوزی هست، در کتب بیشتر اهل سنت مناقب خوارزمی هست، در بیان تأویلات آیاتی که باطنش منصرف به امیرالمؤمنینه، منصرف به وجود نازنین حضرت زهرا. اینا بیاناتی است که ائمه بیان فرمودن. احسن. نه ثلث قرآن یک سومش، نه یک چهارم قرآن، بلکه جل قرآن، معظم قرآن در شأن حضرت زهرا است. من اگر به دوباره تذکر ندید که از بالا میارم پایین، پاسخ این شبهه رو اجازه میدید که من یه پاسخ دنیایی بدم. بینندگان عزیز، جناب استاد مطلبی رو مطرح فرمودن، چون استاد من هستم میدونم ایشون در چه فضایی دارن حرکت میکنن. به قول ما ایشون یه موشک فوق قار پیما هستن، اون بالا هستن، ما که به قول معروف یه گاری هم نیستیم میخواد پای ما رو هل بدن. من محضر استادم دارم عرض میکنم، عذرخواهی میکنم. یه شبهه که مطرح هست همین هست که چرا اسم اهل بیت علیهم السلام در قرآن نیست. یه عذرخواهی هم بکنم بابت صدایی که گاهی اوقات ایجاد میشه در بین الحرمین. الحمدلله اینها دستهای عزاداری هستند، بر عرض تسلیت خدمت آقای امام حسین و آقا قمر مدیر بنی هاشم تشریف میبرند. انشاءالله صدای ما با اینها ترین انداز بشه، مخلوط بشه، در علائلین بخرن. اصلا این شبهه این گونه پاسخ داده میشه، خیلی پاسخ ساده ای هست. حالا پاسخ ها متعددی داره. یه پاسخش که خیلی معمولی هست برای به اصطلاح افرادی که در سطح خود بنده هستن و بالاتر هستن، عرض کنم این که قرآن از ناحیه معجزه الهی بر پیامبر اکرم نازل شد برای بشریت و این معجزه ادامه داره. و اگر در اون زمان خداوند این اسماء رو قرار میداد، چه بسا کلمات قرآن تحریف میشد. و به خاطر اینکه این معجزه تا ابد بمانه، نیست که هر کس الان قرآنی رو بخواد درست بکنه دستش مگه آیات شیطانی رو نوشت دستش به قول ما چوب شد. خدا از ناحیه معجزه خودش در لابلای آیات چنان آیه تطهیر رو قرار میده بین همسرای پیغمبر که همه هنه و کنه و اینها هستن، اما در اینجا که میاد میگه و یطهرکم، با این الفاظ به کار برده میشه. و حتی ما در مثلا آیه الکرسی داریم ولا یعوده حفظهما و هو العلی العظیم، صفتی از صفات خدا رو داریم ذکر میکنیم. انقدر بعضی ها عناد داشتن در آخر قرآن که صدق الله العلی العظیم میگیم، به خاطر اینکه مبادا این علی
نام امیرالمؤمنین ازش استفاده بخواد بشه اینم حذف کردن. گفتن صدق الله العظیم که بابا بی انصاف، دو جای قرآن خود خدا میگه مثلا ولا یعوده حفظهما و هو العلی العظیم. حالا اگر در قرآن بود اینا حذف نمیکردن؟ اما یه سوال خیلی آسون پاسخ بدم. من در مدینه که بودم همون آقا من اینو گفت، گفت شما که میگید امیرالمؤمنین خلیفه پیامبر هست چرا اسمش در قرآن نیومده؟ گفتم صبر کن تو نرو پیاده شو با هم بریم. این سوالیه که من از تو میپرسم. اگر دلیل اسم بودن در قرآن خلیفه پیامبر بودنه، تو به من بگو چرا اسم خلیفه اول و دوم و سوم شما تو قرآن نیست؟ تو به من پاسخ بده، چرا تو اون طرف نشستی؟ من از تو بخوام، تو دین منو منحرف کردی، تو اومدی در بین در و دیوار مادر ما رو قرار دادی. به من بگو نقضی بود جالبه. آره گفتم اگر قرار هست که میگی این اسم دلیل با هست بر خلیفه بودن، تو من بگو چرا اسم خلیفه اول و سوم نیست؟ این چه حرفی تو داری میزنی؟ عرض کردم جناب استاد داره تو قاره میره، من یه لحظه بدم پایین به قول ما، دوباره آقا ببره رو همون بالا. خب جناب استاد همینجا چرا جواب نقضی شما ده؟ جواب حلیش هم هست. یاسین اسم پیغمبر نیست؟ 100%. سلام علی آل یاسین. آل یاسین کیه؟ قطعا پیامبر اهل بیت. حضرت زهراست دیگه. صراطون اینا از بغض و کینه، صراطون علیه مستقیم، صراط علیه مستقیم. شما قرائت اینجوری میکنید، امام صادق قرائت اینجوری میکنه، صراط علیه مستقیم، اهدنا صراط المستقیمی که ما داریم میگیم. خود شما روایت چقدر نقل کردید که صراط لا تبتب السبل، یعنی راههای دیگر رو نرید، فقط راه علی رو برید. مگه خودتون این همه روایات نیست؟ بله. پس بنابراین نه تنها جواب نقضی بگیم که شما اسم خلفاتون کجاست، نه، میگم بنده خدا هدایت شده، شکر خدا شیعه شده، چه شیعه خوبی هم هست در مدینه، شکر خدا. و انشالله ما همه گروه عامه رو خوشحال میشیم، ما دوست داریم همه با هم به بهشت امیرالمؤمنین وارد بشیم. باز اجازه میدید روایات؟ بله من همه میخوام برم وارد به قول ماها اون موشک قاره پیما بشم. فرمودید که محور اهل بیت چون فاطمه زهرا سلام الله علیها هست، اللهم صل علی فاطمه و ابیها و بعلها و بنیها عدد ما خاطبی الملک، قرآن هم چون همون نور هست عدل اهل بیت هست، محور قرآن هم خود فاطمه زهرا سلام الله علیها. خیلی قشنگ بود جملتون. حالا انشالله در روایاتی که ما میخوایم بگیم آیات دو دست هست، اینم لطافتی داره، اونایی که میخوان توجه کنن چه مسلمانان دنیا چه غیر چه شیعه، توجه کنید آیات دو دست هست. یه آیات اشتراکیه بین ائمه معصومینه، یه آیات اختصاصیه. آیات اشتراکی آیه صلوات، ان الله ملائکته یصلون علی النبی، شما بفرستید یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه و سلموا تسلیما، اللهم صل علی محمد و آل محمد، که خود بزرگ شافعی میگه من لم یصل بر اونا صلوات نفرستی را اصلا در نماز نداری. از چیزایی که اهل بیت و حضرت زهرا را در اینجا یقینا میدانن همین صلواته. آیه تطهیر خیلی واضحه که از زهرا شاخصه آیه تطهیره. یا آیاتی هست اختصاصیه، یا آیاتی هست اشتراکیه. مشترک همه ائمه معصومینه کونوا مع الصادقین. خب این آیه راجبه همه ائمه معصومینه، مشترک بین همه ائمه. اما بعضی از آیات یا بعضی از سوره هست که مختص حضرت زهراست. یطعمون الطعام علی حبه مسکینا و یتیما و اسیرا، انما نطعمکم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. خب این معلومه عالم مال پنج تا آل عباس دادن به مسکین، به یتیم، به اسیر، پنج شب پنج تا قرص نان، هر کدوم اومدن در راه خدا دادن. اون وقت روز آخر پس از سه روز اونجا بود که پیغمبر تو مسجد فرمودن مهمانی نمیخوام، مهمان نمیخوای یا علی جان. وقتی اومدن دیدن فاطمه زهرا داره مثل یک جوجه میلرزه از شدت ضعف و کمبونیگی، بعد اونجا دعا کردن پیغمبر خاتم. وقتی آیات نازل شد و یطعمون الطعام علی حبه مسکینا و یتیما و اسیرا، که بس ان شاء الله یه وقتی یه شبی خواهیم گفت. غرض اینه یه سری آیات اختصاصی عزیز زهراست، یه سری آیات نه، از زهرا شریک ائمه معصومین سلام الله علیهم اجمعین. خود این یه فصل وابی داره که بخوای یکی یکی آیاتو بشموری. مثلا سوره کوثر که ما دیشب معنا کردیم، گفتیم این سوره مخصوص حضرت زهرا سلام الله علیه و اولاد حضرت زهرا، حضرت مهدی علیه السلام که اونجا پیغمبر فرمود الوحدی من ولد من اثرتی من ولد فاطمه سلام الله.
یا آیه ان الله اصطفاک و طهرک و اصطفاک علی نساء العالمین، که این آیه راجع به مریم به حسب ظاهر ولی به حسب باطن راجع به حضرت زهرا سلام الله علیه، یا همین آیه مرج البحرین یلتقیان، خب این منحصر به حضرت زهرا در تأویل و باطن قرآن برای ما بیان شده. اینی که ما نظر به باطن قرآن میکنیم کلام امام صادق علیه السلام رو معنا میکنیم، ما از تلقاء نفس خودمون نمیخوایم قرآن رو معنا کنیم. حجت خدا وقتی یه کلامی رو بیان فرمود، شما هم همین رو تو تفاسیر خودتون تو کتابهای خودتون دارید اینا رو، یا مثلا آیه و یؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه، وقتی از زهرا ایثار کرد بر اون فقیر آیه نازل شد، و آیه ولا سوف یعطی کرب و کفترز مخصوص حضرت زهراست که وقتی انفاق کرد آیه نازل شد، آمدن خدمت پیغمبر فرمود به حضرت زهرا فرمود با اون شدت و زحمتی که توی خانه کار میکرد زحمت میکشید و اینها، آیه برایشون نازل شد که تحمل اون رو کرد و فرمود ولی سوف یعطی که ربک و فترزا، یا آیه کل ما دخل علیها زکریا المحراب وجد عندها رزقا، که این راجب مریم هر وقت زکریا وارد میشد میدید نزد در محراب عبادت مریم داره عبادت میکنه سلام الله علیها و سلام الله علی فاطمه الزهرا سلام الله علیها، میفرماید که این آیه باطنش راجع به حضرت زهرا سلام الله علیها. یا آیات دیگه، آیه نور مثلا نور ای کمشکات که یه شب قشنگ بازش کردیم و بیان کردیم، آیه و آت ذوالقربا حقه، حق ذوالقربای پیغمبر رو بدید، ذوالقربای پیغمبر کیه؟ آیه مودت برای کی نازل شد؟ مودت به کی ببرزیم؟ گلش فاطمه زهرا، گلش هم فاطمه و ابوها و بعلها و بنوها، یا تو اون حدیث کسا محورش حضرت زهرا معرفی فرموده. یا آیه تطهیر انما یرید الله لیطهر منکم ریس اهل البیت، یا آیه مباهله قل تعالی اوند ابلانا و ابلاکم، و آیات اختصاصی دیگه، یه سری آیات دیگه اشتراکیه. حالا نمیدونم مجال هست من این مقایسات خود قرآن رو بگم که این واقعا مطلب خیلی زیاده، ما حدود 7-8 دقیقه فرصت داریم، منتها من میخوام از باب عظمت فاطمه زهرا سلام الله علیها این جمله رو عرض بکنم. در آیه مباهله اونجا که میگه ابناءنا و ابناءکم، خب فرزندان امام حسن امام حسین بودن، اونجا که میگه انفسنا و انفسکم پیامبر اکرم و آقا امیرالمؤمنین بودن، در اونجا میگه و نساءنا و نساءکم، اینجا جمع به کار رفته و همه میدونیم که فقط حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها رفتن. از باب تکریم و عظمت این خانم، بله، خدا این فعل جمع به کار برده. خیلی جاها این نکتم جالبه که هر جا خدا انا گفته، انا خلقنا، انا خلقنا، انا اعطینا، انا ها برای چه اناست؟ نمیگه چرا انا؟ خدا نگفته من؟ گاهی اوقات سلسله مرتبه داره توی خلقت، اسراری داره با ارتباط به امیرالمومنین و حضرت زهرا، اسراری داره که میترسه آدم این اسرار رو بیان کنه. چون بعضی‌ها داره مثلا هو الذی میگه، بعضی‌ها میگه نحنو میگه، ما میگه، این خیلی بحث جالبی هست، منتها بحث بپردازیم خیلی دور میشیم. ببین آیه خیلی زیباست، ان الینا ایابهم ثم ان علینا حسابهم، پیش کی میریم ما؟ پیش خدا میریم؟ خدا آمده شد مگه داره؟ بابا فعل امینان رو خودش، فعل خودش رو مرده، فعل سفرای خودش رو. بابا عزرائیل ملک الموت جان میگیره، قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم، قل نداره، یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم، کی جان خلق رو میگیره؟ عزرائیل با مردش با اعوان و انصارش، خدا فعل اونو به خودش نسبت میده. یه جا میگه الله یتوفى الانفس حین موتها، نسبت میدهد این فعل رو که ملک مقربش داره انجام میده، نسبت به خودش میده. میگم اگه تو این وادی بخوایم بریم، وادی قرآن خیلی قشنگه، تو این قسمت خیلی بحث طولانی میشه، من فقط با این یک آیه برگردونم بحث و سری. اون آیه ان الینا یابهم مون، ان الینا یابهم، خب اومدن شما فردا قیامت به کی مراجعه میکنید؟ بالاترین امین خدا، بالاترین سفیر خدا کیه فردا قیامت؟ آقا امیرالمومنین. وجود
تو اون حدیث اسبغ ابن نباته که پیغمبر از پیغمبر نقل فرمود که پیغمبر در این حالت بر من وارد شد، دست منو گرفت و بعد این حدیث نورانی بر من گفت، فردا قیامت که میشه منبری میگذارن از نور، من بر عرشه او هستم، شما یه پله پایین تر هستید، کلید بهشت میارن، کلید جهنم میارن، به دست من میدم، یا علی تو ابوالقاسمی، اون کلیدا رو میدم دست تو، فردای قیامت اهل بهشت رو تو بهش میبری، اهل جهنم رو تو جهنم میبری. فرمود اطاعت بهشت و جهنم از امیرالمؤمنین به مراتب بالاتر از اطاعت غلام شما از شماست. چه خبره؟ ان الینا ایابهم ثم ان علینا. شخص محضر امام رضا علیه السلام گفت چرا پیامبر اکرم رو ابوالقاسم نام میدن؟ امام یه نگاهی بهش کرد، گفتن یه قاسمی داشت در مکه به رحمت خدا رفت، بهش ابوالقاسم گفتن. گفت آقا قبول، بیشتر بگید. این خیلی خوبه که بینندگان ما این بحث معرفت رو بخوایم جلو بریم. گفت بیشتر بگید آقا. امام پیامبر امام رضا فرمودن قبول داری که پیامبر فرمود من و علی ابو و هذه الامه هستیم؟ گفت بله. گفت میدونه که فردای قیامت این قسمت بهشت و جهنم که میخواد قسیم و نار و جنه بشه میده به آقا امیرالمؤمنین پیامبر اکرم اینو؟ گفت بله. گفت شده ابوالقاسم. گفت آقا خیلی ممنون که من اینقدر قصه خوردم، گفتم کاش گفته بود آقا یه لایه دیگه بره جلوتر، یه بحث دیگه اشو بیشتر باز کنی. خیلی جالب. حالا اجازه میدین این بحثو من بگم؟ مال شما 4 دقیقه. اونو میخوام بگم، ایبی نداره. 4 دقیقه من تمام اینا رو تلگرافی سریع میگم. بفهم. عزیزان من، مسلمانان دنیا، ببینید حقانیت اهل بیت ما تو قرآن به زبون خود قرآن چجوری بیان شده. قرآن خودش برای خودش صفت عظیم رو برده، ول قرآن العظیم. رسول پیغمبر فرمود انک لعلی خلق عظیم، درست؟ اما راجع به اهل بیت عصمت و طهارت و ماد آتینا، برای سلیمان چی گفت؟ رب حبل ملکن لاین بقیل احد من بعد، یه ملک کوچولو بهش داد. اما راجع به پیغمبر میفرماد برای اهل بیت آتینا هم ملکن عظیما، میفرماید هو نبع اون عظیم. راجع به امیرالمومنین فرمود مال الله آیتون هی اکبر منی، خدا آیه بالاتر از من نداره. انا نبع العظیم، من اون از هو نبع اون عظیم. یا خود امه امیت سوالون انا نبع العظیم. پس همونجوری که قرآن عظیمه، امیرالمومنین و حضرت زهرا هم عظیمن. خدا خیرت بده. کلا و القمر و اللیل اذا ادبر و صبح اذا اسفر انها لاحد الکبر. کبر، آفرین آفرین، احسن. اگر قرآن خودش رو به عنوان مثل معرفی کرده، فرمود ولقد ضربنا فی هذا القرآن من کل مثل، مثل و نور یکم اشکال، لله المثل الاعلا، تو دو تا آیه است، لله المثل الاعلا و هو العزیز الحکیم، لله المثل الاعلا فی السماوات و الارض و هو العزیز الحکیم. حالا ببین قرآن فرمود که علم تر کیف ضرب الله مثلا کلمتا طیبه که شجرت طیبه اصلها ثابت و فرعها فی السما تؤتی اکلها کل حین به اذن ربها. این کلمه طیبه چیه؟ همه شیعه و سنی میگن کلمه طیبه امیرالمومنین حضرت زهرا، شجره طیبه حضرت زهرا سلام الله علیها. شک کسی اگه بکنه معلومه ناپاکه. شجره طیبه ای که پیغمبر اصلشه، چقدر روایات داره اون شجره طیبه از زهراست. باز قرآن، قرآن برای شهود خودش که قرآن شاهده، میگه و شاهدن و مشهود. قرآن میفهماد قول کفا به الله شهیدن بینی و بینکم و من انده هو علم الکتاب. علم الکتاب کیه؟ عالمه به کتاب کیه؟ امیرالمومنینه. خود کتاب هم شاهد گرفته. حالا خود باز آیات دیگه راجع به همه معصومین، این قرآن شاهده. من دلم میسوزه اینقدر وقتمون کمه و خیفم میاد. افمن کان علی بینت من ربه و یتلوه شاهد من، کی شاهده بر پیغمبر بود؟ کی شاهده معجزه پیغمبر بود؟ کسی میتونه ادعا کنه؟ فسیر الله عملکم و رسوله و المؤمنون، کی عمل شما رو میبینه جز به امیرالمؤمنین حضرت زهرا؟ اینا هر کدوم میرن دیگه، آیه های دنیاست. دنیا بشنوید، مسلمانای دنیا بشنوید، حقانیت اهل بیت ما تو قرآن اینجوری اومده. ما با قرآن استشهاد میکنیم برای اهل بیت. باز دوباره ببینید قرآن، برای خود قرآن میگه قرآن کلمت الله. واقعا بی انصافی اگه این برنامه قطع بشه تا اینو خونده نشه.
واقعا اینجا به حق نرسید. شاید برنامه دیگه البته پشت سر این باشه، ولی من دوست دارم این بعضی این کلمات ما دو دقیقه دیگه ما شیعه حال میاد. ما دو دقیقه دیگه وقت اضافه کردیم، بفرمایید. قرآن برای خود قرآن فرماد، قرآن تبیان لکل شیعه لا رتب ولا یابسن الا فی کتاب مبین. همه توی قرآنه، بیان کننده همه چیز قرآنه. همه قرآن برای ائمه معصوم فرماد کل شیء احسیناه فی امام مبین. چه قشنگ بود این قرآن. آقا کجا اینجوری داریم؟ امام مبین کیه؟ میتونیم بگیم قرآن امام مبین؟ قل کفا بالله شهیدا بینی و بینکم امن عنده و علم الملک. کتاب کی داره؟ احسن فی کتاب المبین کیه؟ اونی که علم الکتاب، علم با الکتاب اضافه کرده. همه مفسرین هم فرمودن و من عنده و علم الکتاب و راسخون فی العلم که خدا میگه تو روایات هست. کیه مورد از راسخون در علم؟ کیه راسخه در علم؟ آیا اون دومی نگفت 70 مرتبه لولا ابوالحسن نعلکه؟ به کجا داریم؟ یک دقیقه دیگه جناب استاد. آقا من خیلی حرف دارم. قرآن صراط مستقیمه، همینو ببینید. من دیگه اشاره میکنم دیگه، آیات زیاده. ان هازا صراطی مستقیما فتبعوا هازا صراطون. ما میخونیم علیه تو قرآن ها، بله اونجوری که قرائت متداوله، هازا صراط علیه مستقیم و انک لتهدی الی. پیغمبر تو داری هدایت میکنی به راه مستقیم. راه مستقیم کیه؟ کی میگه اهدنا الصراط المستقیم؟ کجاست راه امیرالمومنین؟ قرآن کتاب صدقه و کذب به صدق جاء. خود قرآن میگه کونوا مع صادقین. اون صادقین کیان که من به اونا باشم؟ قرآن کتاب رحمت، هدن و رحمتا للمؤمنین. مگه خود قرآن نمیگه و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین؟ مگه خود قرآن نمیگه محمد رسول الله تا اونجایی که میگه رو هما و بینهم؟ مگه خود قرآن نمیفرماد رحمت الله و برکاته علیکم اهل البیت؟ آقا اینا رو ما از کجا خود قرآن داره میگه؟ من یه تقاضایی بکنم جناب استاد، فرمایش میکنن اگر شما تیتراژ هم رفت اشکال نداره، تیتراژ بره. من از بینندگان خودم شخصا خداحافظی میکنم. جناب استاد تا وقت داریم بگی تا این بره، من دارم میچسبه. مگه قرآن خودش برای خودش معرفی نمیکنه؟ قرآن نعمت خداست. یعرفون نعمت الله ثم ينكرون. خود قرآن میگه فذکر فما انت به نعمت ربک بمجنون، ولو که در باطنش یعنی ائمه معصومین در روایات، ولی ظاهرش الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم. این نعمتیه؟ نعمتی کدوم نعمتیه؟ همون نعمتیه. اشاره میکنن که نمیشه با خداحافظی قطع کنیم. بسیار خوب، ما به همین آیه قدیر ختمش میکنیم. یه دونه دیگه بگم. قرآن میفهمه قرآن حق. انا انزلنا الیک الکتاب بالحق. قرآن میگه هنالک الولایت لله. فردا قیامت میگن قرآن، عالم، مسجد، اینا شفاعت میکنن، شکایت هم میتونن بکنن. حاج آقا تو رو خود اما شکایت نکن، ما رو شفاعت کن. ما به جای اینکه بعد التماس کنیم از شما یه حدیثی آیه بشنویم رو چشممون بذاریم لذت داره میبریم، بابا کنید وقت کم هست. از این جهت شما ما رو دعا کنید انشالله. بینندگان عزیز شما هم تا میدید انشالله ما دعا کنید. حاج آقا یه دعای کوچیک. اون دعای کوچیک منه. خدایا صاحب این قرآن، باطن این قرآن، روح این قرآن، امام زمان ما رو تعجیل در فرجش بفرما. الهی بود همه از ته دل با عشق میگیم یا علی یا زهرا. خدا نگهدار. از دل کشد زبونه مرغ دلم به سویت پر میزنه شبون، پر میزنه شبونه. مولای من حسین جان، آقای من حسین.